مسئول انجمن ادبی و فرهنگی تورنتو تا به جایگاه تشریف آورده و شعر زیبایشان ماره و فیض برسانند. به افتخار بانوی کرامت عزیز. عرض سلام ارادت خدمت دوستان حاضر. من به نوبه خود سال نو به همه دوستا تبریک عرض میکنم و امیدوار هستم سال خوب و خوشی را پیش رو داشته باشیم. و در مورد کسایی که نوروز حرام میدانند و ما را از این نعمت میخواهند محروم بگردانند، مردمی که فعلا در داخل افغانستان هستند، من فقط یک بیت از حضرت ابوالمعانی بر از اونا میگم. بیدل از شب پره کیفیت خورشید مپرس، حق نهان نیست ولی خیره نگاهان کورند. همه دوستا اشعار خود خواندن، ولی من بیهنر شعر از هوشنگ ابتهاج براتان میخوانم که بیانگر حال و هوای همین روزهاست. چی درد است این، چی درد است این، چی درد است که در گلزار ما این فتنه کرده است. چرا در هر نسیم بوی خون است، چرا زلف بنفشه سرنگون است، چرا سر برده نرگس در گریبان، چرا بنشسته قمری چون غریبان، چرا پروانگان را پر شکسته است، چرا هر گوشه گرد غم نشسته است، چرا مطرب نمیخواند سروده، چرا ساقی نمیگوید دروده، چه آفت راه این هامون گرفته است، چی دشت از این که خاکش خون گرفته است، چرا خورشید فروردین فرو خفت، بهار آمد گل نوروز نشکفت، مگر خورشید و گل را کس چی گفته است که این لب بسته و آن رخ نهفته است، مگر دارد بهار نورسیده دل و جان چو ما در خون کشیده، مگر گل نوعروس شوی مرده است که روی از سوگ غم در پرده برده است، مگر خورشید را پاس زمین است که از خون شهیدان شرمگین است. بهارا تلخ منشین خیز و پیش آی، گریه واکن ز ابرو چهره بگشای، بهارا خیز و زان ابر سبک رو، بزن آب بر روی سبزه نو، سر و روی به سر و یاسمن بخش، نوای نو به مرغان چمن بخش، برآر از آستین دست گل افشان، گل بر دامن این سبزه بنشان، گریبان چاک شد از ناشکیبان، برون آور گل از چاک گریبان، نسیم صبحدم رو نرم برخیز، گل از خواب زمستانی برانگیز. بهارا بنگر این دشت مشوش که میبارد بران باران آتش، بهارا بنگر این خاک بلاخیز که شد از هر خاربن چون دشنه خون ریز، بهارا بنگر این صحرای غمناک که هر سو کشته افتاده بر خاک، بهارا بنگر این کوه و در و دشت که از خون جوانان لاله‌گون گشت، بهارا دامن افشان کن ز گلبن، مزار کشتگان را غرق گل کن، بهارا از گل و می آتشی ساز، پلاس درد و غم در آتش انداز، بهارا شور شیرینم برانگیز، شرار عشق دیرینم برانگیز، بهارا شور عشقم بیشتر کن، مرا با عشق او شیر و شکر کن،
گهی چون جویبارم نغمه آموز، گهی چون آذرخشم رخ برافروز. مرا چون رعد طوفان خشمگین کن، جهان از بانگ خشمم پرطنین کن. بهارا زنده مانی زندگی بخش، و فروردین ما فرخندگی بخش. هنوز اینجا جوانی دلنشین است، هنوز اینجا نفسها آتشین است. هنوز اینجا جوانی دلنشین است، هنوز اینجا نفسها آتشین است. مبین که این شاخه بشکسته خشک است، مبین که این شاخه بشکسته خشک است. چو فردا بنگری پربید مشک است. مگو که این سرزمین شوره‌زار است. چو فردا در رسد رشک بهار است. بهارا باش که این خون گل‌آلود برآرد سرخ گل چین آتش از دود. برآید سرخ گل خواهی نخواهی، وگر خود صد خزان آرد تباهی. بهارا شاد بنشین شاد بخرام، بده کام گل و بستان ز گل کام. که اگر خود عمر باشد سر برآریم، دل و جان در هوای هم گماریم. میان خون و آتش ره گشاییم، از این موج و از این طوفان برآییم. دگر بارت چو بینم شاد بینم، سرت سبز و دلت آباد بینم. و نوروزی دگر هنگام دیدار، و آیین دگر پدیدار. سپاس. تشکر از خانه فرهنگ و سپاس از برنامه‌های زیبایشون. با تشکر از بانو کرامت عزیز و شعر زیبایی که از روشنگ ابتهاج به خوانش گرفتن. حال دعوت می‌کنیم از محترم عتیق خرم تا به جایگاه تشریف آورده و با شعر زیبایشان ما را به فیض برسانند. به افتخارشان لطفاً. درود و مهر حضور حاضرین ارجمند. سال نوتان مبارک، بهارتان گلفشان و گلهایتان با تراوت و باورید. کوتاه غزل بهاری دارم که تازه سروده بود برای شما. بهار آمد گل آمد، بهار آمد گل آمد. هوای تازه عطر سنبل آمد. درختان سبز و سرشار از شگوفه، درختان سبز و سرشار از شگوفه. ز هر شاخش نوای بلبل آمد. فضای تازه و راه و روان بخش، فضای تازه و راه و روان بخش. نگار نازنین و مقبول آمد. برقصد گل و ساز باد و باران، برقصد گل و ساز باد و باران. چمن در شور رقص کاکل آمد. معطر کرده باران باغ دل را، معطر کرده باران باغ دل را. مرا یاد از فضای کابل آمد، مرا یاد از فضای کابل آمد. و حال دو قطع رباعی و یا دو بیتی که در سوگ بهاران وطن پاره تنم سروده خدمت شما پیشکش می‌کنم. ترسم که بهار ما گلفشان نشود، ترسم که بهار ما گلفشان نشود. و این شاخه طرز به برگ لرزان نشود. بلبل که ز شوق گل گشاید در باغ، بلبل که ز شوق گل گشاید در باغ. یک غنچه مقابل او خندان نشود. دیگر بهار و برگ و گل و حاشیانه نیست، دیگر بهار و برگ و گل و حاشیانه نیست. از آنچه انتظار نبوده نشانه نیست.
بذری که سالهاست در این خاک تیره سر، بذری که سالهاست در این خاک تیره سر، خوابیده و خشکیده امید جوانی است. سپاسگزارم از توجه.